مردم تاجیکستان و مردم غریب هشت خواهش میکنم که همین مادری مرا دستی کمک دراز کنه، ثواب بگیره، بچهش بردگی یک جانو یا دیرم کاره کنم میگم پلی کوارتیره و تپلی دشکم خمام خیلم اکا جانو نمیتانم چی کار کنم اکا جانو از برای الان اشبک یاردن کنه ثواب بگیره. خداوند نگهبان تا شب آخر تا نکنه چی ارزوی دارم و ارزواتو میرسانم. به باراتون شفای کامل بیتا آمین. آلومد از اکای وجی رحیمی التماس میکنم که بارا دستی کمک دراز کنه اکا جانه مهاجرا یاردن کنه، اکا جانه بی بی کسلی مرا از برای الله یاردن کنه ثواب میگیره. اکا جانه از اکای حاجی رحیمی غربی از توی التماس خواهش میکنم که مارا کم ترکم باشه دستی بی بی مرا بگیره اکا جانو، ای مهاجرا اکا جانو، ای مردم غریب اکا جانو از برای الله مارا کم ترکم باشه یاردن کنه اکا جانو. خداوند نگهبانتان شوه آخر تا نکنه چی آرزوی داریم با آرزوتان برسونه. خداوند به ما را تشفیع کامل آمین. الله اکبر. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اما بعد دوستانی عزیز و مهربان من، این دنیای فانی میگذرد، سالها میگذرد، اما این کار خیری که ما میکنیم در دفتر اعمال ما قید کرده می شود. خوش به حال کسانی که دست به این خیل کمک های بزرگ میگذارند و آینده آخرتی خودشان را آباد میکنند. دوستان عزیز، چه که شما ویدیو را دیدین، این مادر مهربان از ناحیه وحدت، صاحب 5 فرزند، شوهر ندارند، کوارتیران زندگی میکنند و به نهایت با کمک هر یکی ما و شما، با کمک هر یک روبل ما و شما نیاز دارند. شما خود فکر کنین که وقتی که شما در 5 روبل زور میشین، ایزا میکشین، همیره از یک کس پرسیدن، اونا وقتی که جان در دم مرگ میآید بعد با ما و شما مراجعت میکنن. شما خیال میکنین که پروستاتک مراجعت کردن با همه کس شدگی. نه برادرها، آدما محتاج میشن، مجبور میشن. پس مسلمان گفته، فرزندی مسلمان گفته بعد مراجعت میکنن. خلاصه کسی که دستی خیری رسا کردنی مرحمت نمرهایی که در اکران موندگی در آخر ویدیو باز ما ویدیو اپشکره میمونم، باز هم تماشا کنین، سهمی خودتان را بگذارین. من میدونم که هر یک شهروندی مسلمان، هر یک مسلمانی که همین ویدیو را تماشا میکنه، همین اصابی نه، همین تاجیک و ازبکای ما یک دل دارن که یک دلی با رحم و با شوق دارن که باور کنین دلسوز داریم. دلسوزی من از چیه؟ از گوشه ایمانداری من. برادران عزیز محترم، کسی که میخواه مرحمت سهمی خودتان را بگذارین و البته دعا کنین که این مادر تیزتر شفا یابد و تیزتر صاحب منزلی خود گردد. سلام علیکم بچه جان، رحیمی غرمی، از شما خواهش التماس میکنم. همین اواری من بچه مردار دیدی، همین اواری من اجاره نشین دیدی، همین اواری من کسلی بیمار دیدی، این کسلی، این خوغزه کن، این رنگینو التماس میکنم دستیاری درست کن. این خمردمی محتاج منتظر یارده میکنی، این خدا را گرفتی دایی من بچه مردارم بگی. خداوند پروردگار دولت تایی زیاده کنه، خداوند نگهبان چموری فرزندات براز کنه، کم ترکم باشه دستی کمک درست کن. بچه جان شب تا سال دردای خونه رفت و خواب کنم پتنی سغیرت درکت بر آمدن گفتم که نیست
باز هم شب ایستادم در خونت خواب شدم تا ساعت 9 روزا برگشتم اومدم. حاضی دیگه نمیتونم بچه جان که من شما را برام بکنم، نه که در همین نوار از شما خواهش میکنم، التماس میکنم بچه جان، همین نواره که مرا دیدی به من کم ترک یاردم که سایه بیا خونک شوم، از شما کتش نمیخوام، همین یک خسکپه میخوام که بالای سر منه چکه بچه جان. خدا عمری دراز بده، خدا دولت تایی زیاده کنه، خدا پروردگار نگهبانه شما دستی کنه نبینیم. التماس بچه جانا از صاحب خانه التماس را تولو میکنم، من همین صغیره که بی پدر التماس یاردم کنی، صغیره شمی دراز در پیشوی مچی میگرده برای پلیک وقتی رزو روش نمیرسه بده تانگه و مرا نگاه کنه که مثال که طلبندگی کنه مکتب برم نمیتونه رفته مکتب بچه جان. مهاجرای بچه جانا مهاجرا اپا خواهرا از شما خواهش التماس میکنم. مرامت کسی که یگان سوال داره یا که قریب است در این وحدت یا که میخواهین از پیش رفته کمکی خودتان را دریغ ندارین، پس در نمره اکران دیده زنگ بزنین، مراجعت کنین، آدرستون آدرس سوشال میدیا روین از پیش کمکی خود را رسانین و همو یک هفته را گرفته و زادگاه خود برگردین. دوستان عزیز مهربانی من، کسانی که دور از وطن هستین از پیش رفتن میتوانین، وقت داشته باشین، شما هم میتوانین زنگ زده احوال پرسی کنین. الله مهربان همه شما را نگهبان باشه، همیشه دست و سربلند باشین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.